سلام، سروش هستم. بازی گیف رو میخوام بهتون معرفی کنم. بازتولید ایرانیش هم به اسم نبرد کوهستانه. توی کانال بازیکده شیراز بازی‌های مختلف ویدیوش گذاشته میشه، آموزش و معرفی بازی‌ها. لطفاً این سر به کانالمون بزنید. اگر طرفدار بازی‌های رومیزی هستید، میتونید بازی‌های درخواستتون هم به ما بگید که اونجا ویدیوش رو براتون تهیه کنیم و قرار بدیم. بازی‌های انتزاعی یا ابسترکت یا ابستره به بازی‌های گفته میشه که داستان خاصی پشت بازی وجود نداره و مفاهیمش انتزاعیه. یه سری مهره هستن با هم دارن تقابل میکنن و بازی‌های خیلی جذابی تو این سبک وجود داره، کاملا فکری هستن. شانس نقش کمتری توی بازی‌ها داره و بازیکن‌ها به اشتباه خودشون میبازن معمولا توی این بازی‌ها، مثل بازی شطرنج، و تعدادشون هم خیلی زیاده. یه سری بسیار زیادی ازشون اینجا موجوده که براتون ویدیوهاش رو به مرور می‌خوایم توی کانال قرار بدیم. شما هم اگه بازی انتزاعی خاصی مد نظرتون هست توی همین سبک انتزاعی یا ابسترکت بهمون بگید تا حتی الامکان ویدیوش رو براتون تهیه کنیم. چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. بازی گیف شماره 1 از سری گیف پروژکت آقای کریس برم. بازتولید ایرانیش هم به اسم نبرد کوهستان. چیدمان اولیه بازی همینه که میبینید. از هر رنگی به این صورت 3 تا مهره توی گوشه ها قرار میگیره به صورت یک در میون و بقیه مهره ها سیاه و سفید بیرون هستن توی قسمت ذخیره. هر بار که نوبتتون هست، یعنی توی نوبتتون میتونید یکی از مهره های رنگ خودتون رو روی یکی از این درگاه های ورودی بازی بذارید و به این صورت هولش بدید بیارید توی صفحه. یعنی اگر اینجا میذارید میتونید هول بدید توی یکی از این مسیرها و مهرتون رو وارد اولین جوینت، اولین تقاطع توی صفحه بازی کنید و به همین ترتیب نوبت نفر بعد میشه. اما به غیر از این حرکت میتونید زمانی که روی درگاه قرار میدید مهره حریف رو به سمت جلو هول بدید یا مهره خودتون رو به سمت جلو هول بدید یا حتی مهره ها رو میتونید هول بدید. یعنی اگر چند تا مهره هم پشت سر هم قرار گرفته باشن، شما با یه حرکت میتونید تمام اون مهره ها رو هول بدین ببرین جلو. الان اگر سفید نوبتش باشه میتونه از اینجا این 4 تا رو هول بده و مهرش رو وارد صفحه بکنه. این هول دادن تا جایی امکان پذیر هست و مجازه که هیچ مهره‌ای رو از صفحه بازی بیرون نندازید. یعنی تا زمانی که این لاین ها، این خط ها جا داره میتونید مهره اضافه کنید. اما اگه یه لاینی پر شد به این شکل، حالا مثلا اگر نوبت بعدی فرض کنین سیاه یه دونه از این ور وارد کرد، این لاین دیگه پر شده و دیگه نمیشه از این طرف و اون طرف مهره‌ای وارد کرد که باعث بیرون انداختن مهره ها بشه. حالا هدف از بازی چیه؟ هدف از بازی اینه که به همین شکلی که دقیقاً می‌بینید، فرض کنید الان وضعیت به این صورته. الان اگر سیاه این رو بذاره اینجا و این مهره ها رو هول بده بیاره به سمت جلو، یه دوز 4 تایی تشکیل داده که در این صورت این 4 تا مهره رو برمیگردونه میبره بیرون، توی مهره های ذخیره‌اش میذاره که بعداً دوباره ازشون استفاده کنه. اما این کار نه سودی براش داره نه ضرری در واقع به حریف میرسونه. هدف از بازی اینه که شما بتونید یه دوز 4 تایی از مهره های خودتون درست کنید به این شکل. حالا فرض کنید که مثلا من الان با چیدمان براتون مثال میزنم. اگر این دوز تشکیل شده باشه 4 تایی و مهره سیاه به دوز 4 تایی رنگ سفید چسبیده باشه، سفید علاوه بر این که این 4 تا مهره خودش رو برمیگردونه توی مهره های ذخیره قرار میده، مهره سیاه که به دوز خودش چسبیده بود رو میسوزونه و از بازی خارج میکنه. یعنی الان سیاهی که از مهره هاش رو از دست داد و دیگه نمیتونه ازش استفاده کنه. به همین ترتیب بازی انقدر ادامه پیدا میکنه که یا یکی از بازیکن‌ها دیگه مهره‌ای نداشته باشه که بخواد وارد صفحه کنه یا دیگه حرکتی نتونه انجام بده. در این صورت کسی که مهره بیشتری داره برنده بازی هست. حالا چند تا مثال دیگه بگم براتون. فرض کنید که همچین دوزی تشکیل شده باشه، بیشتر از 4 تا مثلا تشکیل شده باشه. الان یه دوز 6 تایی تشکیل شده که هر 6 تا مهره برمیگردن میرن توی مهره‌های ذخیره سفید و مهره سیاه که بهش چسبیده بود میسوزه و از بازی خارج میشه. بازم مثال، اگر همچین وضعیتی اتفاق بیفته، این دوز 4 تایی باز ذخیره میشه و مهره های سیاه که دو طرف این قرار گرفتن هر دو تا مهره میسوزن و از بازی خارج میشن. این هم حالتهای مختلفی که ممکنه اتفاق بیفته. حالا شما میتونید صف ها رو قطع کنید از جهات مختلف. مثلا همچین صفی وجود داره، به این صورت در نظر بگیرید. فرض کنید همچین صفی وجود داره و الان نوبت فرض کنید رنگ سیاه هست. میتونه از اینجا مهرهش رو بیاره و وارد این صف کنه و به مرور مهره بعدی رو که میخواد وارد کنه، این در واقع سریال مهره‌های سفید رو
قطع میکنه و میتونه جلوی پیشروی رنگ مقابل رو بگیره. بازیش کلا به همین صورته و کریس برم کلا که گفتم احتمالاً یه هندسه‌دان بلژیکی هست، تمام صفحه بازی‌هاش توی بازی‌های مختلفی که طراحی کرده توی گیف پروژکت المان مثلث و چند ضلعی توش بسیار زیاده و تقریبا همه صفحه‌های بازیش از این المان‌ها استفاده شده. خب یک دور آزمایشی هم می‌خوایم بازی رو انجام بدیم که با روند بازی هم بیشتر آشنا بشید. من و خانم شعبانی می‌خوایم بازی کنیم. بفرمایید شروع کنیم شما. مدل بازی کلا مدل هول دادن مهره‌ها هست. هم دیگه رو هول میدیم همش. آره بازی‌های ابسترکت قوانینش خیلی ساده است، یعنی خیلی زود بازی رو یاد میگیرید ولی کلی استراتژی داره و کلی میتونین فکر کنین و خب آره الان یه فرصت به من دادید شما که میتونم دوزمو کامل کنم و علاوه بر اینکه دوز من الان کامل میشه مهره شما هم چسبیده به دوز من. این 4 تا مهره برمیگردن تو ذخیره‌های من و مهره شما میسوزه، از بازی کلا حذف میشه. الان در این راستا و این راستا نمیشه هیچ مهره‌ای وارد کرد چون این خط پر شده و دیگه جایی نداره. مهره‌های حریف هم که نمیتونیم از صفحه خارج کنیم. حالا یه مثال براتون به عنوان مثال این حرکت رو بازی میکنم. اگه من این حرکت رو انجام بدم، هول بدم این طرف، یه دوز 4 تایی تشکیل میشه که فقط مهره‌های خودم میاد بیرون، یعنی سود و زیانی تقریبا نداره. الان هم آره یه بازی حرکت تقریبا خنثی میشه. این 5 تا مهره میان بیرون، میان تو قسمت ذخیره، یعنی باز سود و زیان خاصی نداره. خب این از این ور بیایم تو ببینیم چی میشه. خب حواستون باشه تو بازی‌های ابسترکت قانون تاچ ایت موویت برقراره. یعنی دست به مهره بازی حالا اشکال نداره. حالا اصطلاحاً ایرانی‌ها میگن خاکی شد مهره، وقتی که خاکی شد دیگه باید بازیش کنیم. خب من الان دوباره اینو میخوام از اینجا بیارم. شما دوزتون تشکیل شد، مهره‌هاتون میاد بیرون توی قسمت ذخیره. خب یه اشتباه کردن، الان دوباره یه موقعیت بر منه. این 4 تا دوز منه، اینم چسبیده بهش، اینا میان توی ذخیره. نه همینجوری فقط می‌خواستم گیم پلی رو ببینن و این صورت دیگه اینقدر ادامه پیدا میکنه که یا یکیمون نتونیم بازی کنیم یا بازی قفل بشه دیگه، بر صورت نشه بازی کرد. تعداد مهره ها رو میشماریم، کسی که تعداد مهره های بیشتری داشته باشه توی ذخیره و مجموعاً توی زمین بازی برنده بازی. مرسی که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردید. لطفاً نظراتتون رو برامون بنویسید و ما رو سابسکرایب کنید. تندرست باشید. خدا نگهدار.